با دیدن پا، با دست زدن به پا و همه موارد دیگه‌ای که مرتبط با پا و در ادامه ویدیو قراره براتون مفصل توضیحشون بدم عشق و حال میکنه. یه لذت توصیف نشدنیه براش و برای خیلیایی که دارن میشنون عجیبه، چون خاصه، چون کمه، چون کم در موردش صحبت شده و اینکه همه این مدل آدما رو نمیشه جزو افراد دارای اختلال دسته‌بندی کرد. اینکه کی به این آدما میشه گفت که اختلال دارن و مشکل دارن و خطرناکه و حتما باید طی جلسات زیادی تحت نظر روانپزشک باشن و درمان بشن رو آخر ویدیو برات میگم که به چه صورتن که باید حتما درمان بشن. اما فقط تا اینجا بدون که تو به هیچ وجه حق نداری کسی که فیتیش داره، که حالا ما تو این ویدیو از فیتیش پا داریم حرف میزنیم، خلاصی که اصلا نباید به هیچ وجه این فیتیش مسخره بشه، نادیده گرفته بشه، دست کم گرفته بشه، دست رد بهش زده بشه. نه، اگر اختلال باشه که آخر ویدیو بهت میگم باید درمان بشه، ولی اگر اختلال نباشه اینم یه عشق و حاله. یکی از با ممه کیف میکنه، یکی از با پا کیف میکنه. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش تا با جزئیات همه چی رو برات توضیح بدم. و اگر هم همراه جدیدمون هستید خیلی خوش اومدید، کانال رو سابسکرایب کنید تا با ویدیوهای بیشتری در کنار هم باشیم. یه علاقه شدید و افراطی به پا که در واقع یه مدل انحراف میبیننش، چیزی که وقتی میای اسمشو میاری عده زیادی برق چشاشون میپره، یعنی عرف و نرمال نیست دیگه، یه علاقه و کشش غیر طبیعی محسوب میشه، یا میتونیم بگیم یه فانتزی خاصه برای افراد خاص. حالا این علاقه و کشش به سمت پا ممکنه برای هر فرد به یه قسمت خاصش باشه. مثلا یه عده فقط به انگشت گرایش دارن، یه عده به مچ پا، یه عده به ساق پا، یا حالا به قسمت‌های دیگه پا. یه عده هم به اون تجهیزاتی که به پا مربوط میشه علاقه دارن، مثل جوراب و مثل کفش. و اینکه بعضی اینجوریان که فقط اینکه بهشون نگاه کنن حله، که این مورد حتی وقتی که پا لاک ناخن داشته باشه، پابند داشته باشه و در واقع بهش زیورآلات آویزون باشه و بهش رسیدگی شده باشه که حتی جذابترم هست و یه جورای دیگه طرفو دیوونه میکنه. یه دم هستن که فقط نگاه کردن براشون کافی نیست، حتما باید ناخنک بزنن، باید لمس بکنن. و اینکه علاوه بر ناخن و پابند که گفتیم، گاهن اگه کفش پاشنه بلندم تو اون پا باشه، یا یه مدل جوراب خاصی پاش باشه، جوراب شیشه‌ای، جوراب بدن نما باشه، یا جوراب شلواری پاش باشه، اینا هم به افزایش لذت براشون خیلی کمک میکنه. یه مورد عجیب تر هم اینه که اصلا شاید به هیچ کدوم از مواردی که گفتیم توجه نداشته باشه و در عین ناباوری کلاً از بوی پا لذت ببره و یا اصلا از کفشی که بوی پا میده. حالا توی ادامه بیشتر توضیح میدم. خب قطعا الان خیلی سوال پیش اومده براتون، خیلی سوالات تو ذهنه که چرا باید این علاقه و کشش اصلا وجود داشته باشه، این از کجا میاد، چطوریه که این علاقه و کشش پیش میاد. بریم به مهمترین مواردی که توی تحقیقات بهش بررسی شده اشاره داشته باشیم تا براتون بیشتر روشن بشه. فقط قبلش ممنون میشم برای حمایت از کانال اون لایک بیرنگ ما رو پررنگ بکنید و اگر یه کامنت هم بذارید، این کمک میکنه که هم لایکتون نپره و همین که ویدیو به افراد خیلی بیشتری نمایش داده بشه. خیلی ممنونم که حمایت میکنید. خب موارد مختلفی در کنار هم میتونن توی این قضیه دخیل باشن. یکی از اصلی ترین و آشکارترین مواردی که تا به الان محققین بهش رسیدن اینه که بیان کردن که این عامل معمولاً ریشه در اتفاقاتی داره که توی کودکی فرد بوده. در واقع حاصل یک دید، یک نگاه، یک تجربه لذت بخش توی دوران کودکی بوده. به این صورت که مثلا توی عالم کودکی پای یک زن رو در یک حالتی تماشا کردن که برانگیخته شدن. چون بالاخره این حس و حالا از همون کودکی وجود داره دیگه. پس مامانای گلی که وقتی گل پسراتون رو بغل میگیرین، حالا چرا گفتم گل پسر؟ چون این فیتیش، البته این فیتیش پا مرد و زن نداره ها، در هر دو مشاهده شده، منتها آمار بیشتره برای مرد هاست، یعنی بیشتر این دیده شده که مردها فیتیش پا رو داشتن. خلاصه که مامانای گل که وقتی گل پسراتون رو بغل میگیرین، اگر دامن کوتاه پاتونه، پاهاتون برهنه است، پسر کوچولوت که کم کم اون حسه در اون فعال شده، اگه مطالعه داشته باشید متوجه میشید که بچه‌ها از همون کودکی این حس جنسیشون کم کم فعال میشه و یه حسایی دارن که باید
مراعات بشه که برانگیخته نشه، چون قطعا وقتش نیست دیگه. خب پس اگه پاهات برهنه است، دامن کوتاه پوشیدی، پسر بچه‌ت هم یه شورت یا شورتک باشه، اونو میذاری رو پات، حواست باشه که اون بچه یه چیزایی رو درک کرده. پس وقتی شما با این حالتی گفتم یه لمس رو براش ایجاد میکنی، این پیوند لمس نگاه و حسش رو به برهنگی پای شما گره میزنه، یه جور تجربه لذت میشه براش. اگر همچین اتفاقی بیفته، این مسئله توی ذهنش حک میشه و ممکنه که توی بزرگسالیش تبدیل به همین انحراف یعنی پیتیش پا بشه. خب چیزی هم که همه پسند نباشه، قطعا براش بعدن مشکلاتی رو پیش میاره، پس زدنایی رو به همراه داره. پس بهتره که مراقب رفتار و حرکاتتون باشین، مدل لمس کردناتون، مدل لباس پوشیدنتون، حالا چه شما چه عمش چه خالش، بالاخره یه مادر موظفه که تا حدود زیادی مراقب این موارد برای فرزندش باشه. و یه نکته مهم‌تر اینه که لازم اینجا بگم، ببینید مراقبت مادر از فرزندش که قطعاً صرفاً مراقبت از لمس پاهاش که نیست، ولی خب در اون عالم کودکی معمولاً مهمتره. چرا مهمتره؟ دلیلش رو میتونیم اینطوری توصیف و تفسیر بکنیم که ببینید وقتی نوزاد کوچولوه، 4 دست و پا راه میره یا مثلا خودش روی زمین میکشه، توی خونه میچرخه تا به مادرش برسه، چون پیش میاد دیگه بالاخره مامانا میرن مشغول کارین، مشغول نظافتن، سرپان، این بر برو یا تو آشپزخونه‌ن، اون بچه یه ساعتایی ممکنه به حال خودش رها بشه، نیاز به مادر داشته باشه، اصلا نیاز به مادرم ندارن و سیر و خشکم هستن، عادت دارن که کنار مادر باشن، میان مثلا به دنبال 4 دست و پا میان، مادر سرپاست داره کار رو انجام میده. وقتی که میرسن به مادر، معمولا به پای مادر میرسن، درسته؟ پای مادر رو بغل میگیرن، لمس میکنن، هی دستشون رو به پا میزنن، به مادر اشاره میکنن که مثلا منو بغل کن. و همین که اون داره میچرخه و میاد به پای مادر میرسه و لمسش میکنه، انگار که به موفقیت رسیده، انگار به اون چیزی که میخواست رسیده. و در واقع همین مورد ممکنه که توی ذهن کودک اون پا رو براش عزیز و خاص جلوه بده. یعنی منظور من اینه که یکی از دلایلی که پا رو برای کودک خاص میکنه این مورد میتونه باشه که بعدها ممکنه، دارم میگم ممکنه چون همه که به این مورد مبتلا نمیشن، دارم میگم ممکنه که بعداً به فتیش پا منجر بشه. دلیل دیگه‌ش هم ارتباط عصبی. یه نظریه داریم که میگن که توی مغز اون قسمتی که مربوط به تحریک جنسیه با اون قسمتی که مسئول رسیدگی به احساسات پا هست خیلی به هم دیگه نزدیک‌ترن. به خاطر همینه که اون تداخل یا ارتباط غیر عادی ممکنه هر لحظه پیش بیاد. یه سری هم مربوط به عوامل فرهنگی و این که مثلا توی مد فشن ها این مدل شلوار و کفش رو یه جورایی خیلی جذاب جلوه میدن، یا گفتن توی خیلی از فرهنگ ها مثلا ممکنه که یه قسمتی از بدن رو خیلی برجسته بکنن و افراد زیادی بهش علاقه داشته باشن و اینا، که اینا خب به نظرم نمیشه روشون خیلی حساب کرد و من نمیخوام روشون امروز ماناف بدم. خب حالا ببینیم کسی که فتیش پا داره دقیقاً با پا چیکار میکنه که براش لذت بخشه. یه سری از افراد حتی از پدیگور کردن و لاک زدن انگشتای پا هم لذت میبرن. یه سری هستن که با ماساژ دادن پا، اینکه خودشون پا رو ماساژ بدن و یا دوست دارن که پارتنر یا همسرشون با پا ماساژشون بده، مثلا نقاط خصوصی بدنش رو با اون پا ماساژ بده و در واقع پاشو به همه جای بدنش بکشه. یه عده هستن که فقط عکس رو دوست دارن، مثلا داره یه مد فشن میبینه، یه اسکرین شات میگیره، فقط قسمت پا رو از عکس میبره و هی زوم میکنه روش رو تماشا میکنه، یا کلا توی سوشال مدیا و گوگل دنبال دانلود عکس و فیلم از پا هست، یا ممکنه که از پای پارتنر یا همسرش عکس بندازه و توی یه جایی از گوشیش نگرش بداره که بتونه هی ببینش. یه سری دیگه از افراد هستن که کفش رو دوست دارن. حالا اگر این کفش پای طرف باشه، یعنی اینجوری بهش کشش داشته باشن، اون کفش قشنگ بوی پا بده، این مورد قضیهش با اون کسی که فیتیش کفش داره و میره پشت ویترین مغازه وای میسته و با دیدن کفش ارضا میشه، این قضیهش فرق میکنه، با هم قاطی نکنید. پس این که مثلا پا توی اون کفش بوده بوی پا میده و به خاطر این کشش داره به اون، این قضیهش فرق میکنه. و این که برای جوراب هم همینطوره. یه سری از افراد هم هستن که فقط دوست دارن صورتشون رو نزدیک پا بذارن و بوش بکنن و بوسه‌های آرومی روی پا بزنن و خیلی ملایم ماساژش بدن. یه دم از مکیدن انگشتای پا لذت میبرن. خب فکر میکنم تقریبا همه موارد گفتم. اگر موردی هست که فکر میکنید من فراموش کردم و جا انداختم و نگفتمش، حتما تو کامنت برام بذارین تا ببینم. حالا با این اوصاف
کی این اختلاله، کی باید نگران بود، کی باید حتما به فکر درمان و حل این مسئله بود. وقتی که لذت و ارضای این افراد تک‌بعدی شده باشه، صرفا فقط این پا رو منبع لذت بدونن. اگر آغاز ناز و خانم و میمیش اصلا دیگه براش اهمیتی نداره، اگر خانم سالار اون آقا رو دیگه ندید میگیره، اینجاست که مسئله است، اینجاست که مشکل درست میشه، اینجاست که پس زده میشن و نمیشه باهاشون کنار اومد و حتما باید طی جلساتی تحت نظر روانپزشک قرار بگیرن تا حتما درمان بشن. اما خب اگر از این دسته نیستن و در واقع پا یه فانتزی هست براشون در کنار همبستری عادی و نرمالی که دارن، اینجوری دیگه نمیشه گفت اختلاله و بهشون توصیه میکنیم که خودشون رو سرزنش نکنن به خاطر این فانتزی، بپذیرن، قبول بکنن که بالاخره منم حالا تحت هر شرایطی، تحت اتفاقاتی که تو کودکی برای من بوده، این فانتزی در من شکل گرفته. پس خودشون رو سرزنش نکنن و اگر همچین فانتزی دارن بهتره که خیلی صادقانه اصل حسشون رو به پارتنر یا همسرشون منتقل بکنن و ازشون همکاری بخوان تا اونا هم به پذیرش برسن که همسر من همچین فانتزی رو داره و من موظفم که کمکش بکنم تا اذیت نشه و لذت ببره. حالا از شما بیننده عزیزم میخوام که اگر تجربه چنین چیزی رو توی زندگی خودتون و یا توی زندگی نزدیکاتون، دوستانتون، آشناهاتون داشتین، برام کامنت کنین، با هم به گپ بشینیم، مشورت کنیم و اینکه اگر کامنتاتون رو با یه گل هم برام بفرستین که یه عالمه انرژی خوب میگیرم. اگر هم تجربه‌ای نداشتین هم گل خالی رو برام کامنت کنید. مرسی از همراهی قشنگتون، دوستتون دارم و توی ویدیو بعدی میبینم. خدا پشت و پناهتون.